السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الآية. وأيضا قال الله تعالى في آية أخرى واركعوا مع الراكعين الآية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستان و سروران عزیز، دوستان خیلها گرامی، خیلها معزز، موضوع سخنرانی ما اليوم در مورد نماز است. فرضیت نماز از قرآن کریم ثابت است، اما ما چه قسم نماز بخوانیم، به چه شرایط و ارکان باید نماز بخوانیم که مقبول درگاه الله سبحانه و تعالی صورت بگیرد. امروز اکثریت برادران ما، جوانان ما قسم نماز میخوانند که حتی خودشان نمیفهمند که ما چه میخوانیم. بر زبان تسبیح و بر دلگاه و خر این چنین تسبیح کی دارد اثر. زمانی که تو به زبان تسبیح میگی، به دل دیگه چیز استی، دل تو فکر تو دیگه جای است. این چه قسم عبادت است؟ امروز اکثریت جوانان ما میبینیم الله اکبر الحمدلله رب العالمین الرحمن مالک یوم الدین ایاک نعبد، فقط دین را ادا کردن است. همزمانی که در رکوع میرن پس سمی الله لمن حمیده گفته، ربنا ولک الحمد گفته، هیچ استاد نمیشن، هیچ قامت را راست نمیکنن. یا زمانی که در سجده میرن، در جلسه نمیشنن، چه فایده؟ آیا این نماز است؟ آیا این نماز شایسته پروردگار است و همه قسم بندگی ما است؟ چرا؟ رسول الله صلی الله علیه و در مسجد نشسته بود، شخصی آمد نماز خوند. رسول الله صلی الله علیه و برش چی گفت؟ گفت قم صل فانک لم تصل. یک بار دوم نماز خوند. باز رسول الله صلی الله علیه و برش گفت قم صل فانک لم تصل. بار سوم هم رسول الله صلی الله علیه و بار سوم هم صحابی نماز خوند. رسول الله صلی الله علیه و برش چی گفت؟ گفت قم صل فانک لم تصل. گفت یا رسول الله من دیگه قسم یاد ندارم. گفت بشین. نماز که میخونی با تمام ارکانهایش، با تمام شروطش باید بخوانی. باید با بسیار عاجزی، با بسیار خضوع و فروتنی به درگاه پروردگار استاد شوی و با بسیار آداب و احترام نماز را تمام بکنی. اما نه ای که در نماز عجله کردن. امروز اکثریت دکاندارای ما دکان را محکم هم میکنند، از خرید و فروش هم خود را میمانند. وقتی که بر نماز میاین، وقتی که نماز میخوانند، چرت و فکرشون به طرف دکان است. زمانی که جماعت تمام میشه، سنت را قسمی میخوانند که به الله قسم است اگر بفهمی که چی میخوانه. چرا؟ نمازی که تو را الله گفت این الصلاة تنهی عن الفحشاء والمنکر، نمازی که تو را از بی‌حیایی منع نکرد، تو را از حرام منع نکرد، تو را از انواعی که منهیات منع نکرد، نماز نشد. نماز میخوانیم دزدی میکنیم، نماز میخوانیم قماربازی میکنیم، نماز میخوانیم شراب نوشی میکنیم. چرا؟ چون که این نماز هیچ اثری ندارد، این نماز هیچ فایده ندارد برای من و تو. نماز بخوانیم، تدبر و تفکر در نماز کنیم که ما در مقابل کی استاد میشیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه شما که در نماز استاد میشه، شما الله را میبینین. اگر شما نمیبینید، او شما را میبینه. اما چرا؟ هنگامی که حضرت عمر به طرف نماز میرفت، اشکایش جاری میشد، چون میگه با پروردگار ملاقات میکنم. چه قسم من بنده گناهگار در مقابل الله استاد شم، با او ملاقات کنم. اما من شما چی میکنیم؟ یک دین و یک ارثی که از والدین مانده بریم ادا کنیم؟ نخیر. امروز با ارزشترین چیز که برای من و تو مسلمان است چیست؟ نماز است. وقتی که ما دوز نماز شدیم، وقتی که ما در نماز دوزی و کسالت کردیم، چه قسم از منهیات ما اجتناب کنیم؟ چه قسم نماز ما را از منهیات دوری کنیم؟ الله میگه فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. استغفر الله. نماز هم میخوانیم ولی هلاکت الله بالای من شماست. چرا که ما تدبر و تفکر نداریم، اصل و هدف نیت و هدف نماز را ندانستیم.
که نماز چی است، چرا نماز میخوانیم. فقط عمیقه که بابای ما نماز خونده، ما هم میخوانیم، عمیقه را میفهمیم، اما اصل اساسی و کلتور ایره که ما نماز میخوانیم چیست نمیفهمیم. تو در مقابلی که استاد میشی، تو سجده که میکنی، چرا سجده میکنی؟ قریبترین وقت و مکان بر یک انسان چه وقت است؟ وقتی که به سجده میفته قریب است به اللهش. الله متعال بسیار سجده را دوست